سلام علیکم ممسن خوبی؟ سلام علیکم خوب هستین جان جونجور بخیر خیرت هستین کم بلند گپ بگی خب دیگه خوب هستین جان جونجور بخیر سلامت بخشش باشه که ما تو را سر کار آوردم نه ما امروز از خاطر زی آمدم که یک خواردیم حساب کنی که چند پیسه شده دیگه دویمیه که امو قص پیسه که تاویل از ما کدا بود دوستا امور ما تر میدم 30,000 روپیه یک دوست آورده بدک کی د اکاونت از ما از تمام آدم امو بود آنلاین د اکاونت ما تبدیل کرد خو اینار بازار دی اینی پیسه را باز حساب نخو آن دیگه 30,000 روپیه یک دوست مرد چیز دادک د واقع دادک 37,600 روپیه یک دوست از خارج رही کده 8,000 روپیه هم یک دوست یک آقای د گلی بویا و ورده د خانه والے مرد ده 73,000 را امو یک آقای مو که 50,000 وعده کده بزو 73,000 وعده کده نه اینال تقریبا نگو 5 لک روپیه دیگر پیش از خود تو جمع شده دیگه اینال ما دوستار این میرم میگم که خداوند علم تمام شما را اجر بده بعضی دوستا که وعده کده امروز صبح اونام پیسه میره ان شاء الله دو دوست مو کسته د خارج وعده کده که اگر کم شد مور خبر کین ما ان شاء الله امید دارم که کم هم نمیشه پیسه اگر کم هم شدک وز ما د خدمتم دیگه ما اینیم دفعه اول دفعه سیم دفعه تجربه کردم که نمبر مریض را ما د فیسبوک دادم باز محمد حسین هم قدر تنگم داد ازی پیش دو مریض دیگه هم قدر تنگم داد مثلا زوریا مگه تو چر زاوکیل خبر کده زوریا طایفه خود چی پرسان نه طایفه خاتون چی پرسان نه بنا د خیال از ما ضرور نیه امو دوستا کی کومک کده امو دوستا کی نق پیسه رही کده پیسې رسیدا منا کی امروز صبح میده ما قدم سن خطی یک دعا ونم که پروردگار عالم امنار امقص خیر بیده امقص خیر بیده کی خودش توقع در از پروردگار عالم دیگه اونار غم ندی خداوند علم درای اولاتایش دیره در زندگی د غم مبتلا نکنه اونار غم را پریشانی را هر قسم آفات را هر قسم بلیات را پروردگار عالم از اونا هزارها میل دور نگاه کنه تشکر از تمام قوما تشکر از تمام آقایگو تشکر از تمام برادرها که محمد حسین را د گفت از ما کمک کده خداوند عالم شمور نگاه کنه سلامت بشین اموار کس کی در ما پیسه رही کده بود امور ما یکای که نقل کدم من تاویل محمد حسین کدم سلامت بشین تمام شما خوش بشین